شما با زدن دکمه ویدیو میتونید تا هر تایمی که بخواین ویدیو رو ضبط کنید و تو حافظه گوشیتون نگهش دارید. ما در حال بحث تحلیل و بررسی دوربین شیائومی C500 پرو هستیم. سلام، من پریسا هستم. خوش اومدین به یه ویدیو دیگه با من. امروز قراره تو این دکور جدیدمون یه دونه دوربین با هم دیگه بررسی کنیم. دوربین C500 پرو برند شیائومی. بریم با هم یه قابلیتاشو بررسی کنیم ببینیم که چه جوریه و حالا یه سری آموزش هم برای استفاده ببینیم. ولی قبلش برای حمایت از ما لطفا خرید از وبسایت خودمون berouzkalabayou.com و فروشگاه حضوریمون گرگان انجام بدید. پیج اینستاگرام، یوتیوب، آپارات ما رو فالو کنید، سابسکرایب کنید و اگر سوالی داشتین توی کامنت ها و دایرکت از ما بپرسید. جنس بدنه این دستگاه از پلاستیک سفید مات ساخته شده و اگر نگاه کنید خیلی شکل ظاهری شبیه دوربین 2K پرو. این پایین لوگو برند شیائومی هک شده و یه دونه پورت تایپ C داریم برای ورودی برقش و یه دونه دکمه ریست و روشن خاموش داریم. قسمت زیری دستگاه یه دونه سیلیکون دایره‌ای دور تا دور پایه دستگاه کشیده شده که وقتی روی میز قرار میگیره یا روی یه سطح صاف قرار میگیره دستگاه سر نخوره و نیفته. این قسمت هم برای پیچ کردنش حالا به سقف یا دیوار و جایه. لنز دوربین رو می‌بینین که اطرافش پلاستیک ABS مشکی کار شده و متحرکه. قسمت پشتی هم اسپیکر دستگاه رو می‌بینین که صدای شما از طریق این اسپیکر به بیرون پخش میشه. ابعاد و وزن دوربین رو اگه بخوایم اندازه بگیریم، وزن دوربین یه چیزی حدود 262 گرمه و ابعاد شبیه یه دونه استوانه است. قطر دایره این استوانه تقریباً 7.6 تا 7.7 بود و ارتفاعش اگه بخوایم اندازه بگیریم تقریباً 12 سانتی و نیم میشه. من خواستم اینجا یه مقایسه ظاهری داشته باشم بین دوربین 2K پرو و دوربین C500 پرو، چون از لحاظ ظاهری خیلی شبیه هم دیگه هستن. من اینجا هر دو تا دوربین رو دارم. همونجور که میبینین این دوربین 2K پرو با این شکل لنز و این دوربین C500 پرو با این شکل لنز ظاهری. خب یه کوچولو ابعاد C500 پرو بزرگتره و میبینین که روی دوربین 2K پرو شکل MI نوشته شده و چاپ شده، برعکس C500 پرو که شیائومی نوشته شده. روی دوربین C500 پرو ما پورت USB تایپ C داریم برای ورودی برق، ولی روی پورت 2K پرو ما پورت میکرو USB داریم. همینطور دکمه های ریستشون رو اگر نگاه کنین
ما روی 3500 پرو یه دکمه فیزیکی داریم، ولی روی دوربین 2K پرو یه سوراخ ریز داریم که با استفاده از حالا سوزن میتونیم ریست رو انجام بدیم. قسمت زیریشون رو اگر نگاه کنین، ما زیر دوربین 3500 پرو یه دونه سیلیکون سرتاسری دایره‌ای شکل می‌بینیم، ولی زیر دوربین 2K پرو سیلیکون ما 4 قسمت شده و یه قطعی داره، یعنی 4 تا سیلیکون کوچولو می‌بینیم. برای راه اندازی این دستگاه تقریبا هیچ کاری لازم نیست انجام بدید. فقط کافیه که شما یه دونه کابل USB-C داشته باشین که وصلش کنین به دوربین و اون سر USB تون رو به یه دونه آداپتور مناسب یا پاوربانک یا هر USB دیگه‌ای که خواستین متصل کنین. دوربین روشن میشه و شروع به کار میکنه. تا بریم برای اتصالش. فعلا با این شرایط کشور تو این بازه زمانی موقع اتصال دوربین به تلفنتون یا حالا تبلتتون فرق نمیکنه. بهترین کار اینه که ریژن دوربین رو روی عراق بذارین. حالا ممکنه آینده عوض شه، ولی فعلا اینجوریه. خب اول از همه شما باید نرم افزار میهوم رو دانلود کرده باشین و یه دونه حساب کاربری میهوم یعنی مای اکانت ساخته باشین. واردش بشین و وارد صفحه اصلی. وقتی وارد صفحه اصلی شدین یه همچین صفحه‌ای رو می‌بینین که روی دکمه به اضافه این بالا کلیک می‌کنین. وقتی که کلیک کردین وارد قسمت دوربینا میتونین بشین یا میتونین کلا اسم دوربین رو سرچ کنین. البته راه‌های دیگه‌ای هم برای اتصال این دوربین هست، مثل اسکن کردن بارکد زیر دوربین توسط حالا دوربین گوشی شما. اما حالا ما از این قسمت وارد میشیم. خودش داره میگه که این دستگاه رو ریست کنین، یعنی اون دکمه رو اندازه 7 ثانیه فشار بدین و ریستش کنین. بعدش به وای فای میتونین وصلش کنین دستگاهتون رو که خب من به وای فای وصلش میکنم. دوباره برمیگردیم به دوربین. خب اینجا شما میتونین که یا دوباره همون بارکد زیر دوربین اسکن کنین یا دوربین برای شما اعداد رو میخونه و میتونین حالا اعداد رو اینجا تایپ کنین. خب اعدادو که درست وارد کنین میرین برای متصل شدن دستگاهتون به موبایل یا حالا تبلتتون. اینجا میتونین تنظیمات دیگه‌ش رو انجام بدین، مثل اینکه حالا اتاقی که این دوربین توش قرار گرفتن انتخاب کنین. اسمش اگر دوست داشتین میتونین اینجا عوض کنین که من فعلا با همون اسمش ادامه میدم و یه سری نوتیفیکیشن براتون میاد که دسترسیاشو باید بهش اجازه بدین و قبول کنین. خب دوربین ما متصل شد و تمام. بعد از اتصال دوربین به نرم افزارتون، وقتی که وارد نرم افزار میهوم بشین، اگر شما مثل من گجت‌های دیگه‌ای از شیائومی استفاده کرده باشین یه همچین محیطی رو می‌بینید. اگر نه فقط یه دونه دوربین دارین که الان من دوربینم روشن می‌کنم. وقتی پلی رو بزنین شما می‌تونین پخش کوچیکی از حالا نمای دوربین رو داشته باشین و می‌تونین حالا اگر خواستین این دکمه فلش دو طرفه رو بزنین بزرگش کنین یا دکمه پلی و پاسش رو بزنین، تصویرتون رو نگه دارین، بلور میشه براتون، پاز میشه و پلی نمیشه، یا دوباره دکمه پلی رو بزنین. و یه دونه شکل اسپیکر هم میبینین که شما میتونین اسپیکر رو بزنین صدای محیط بیرونتون رو بشنوین و حالا صداش هم زیاد و کم کنین اگر خواستین. وقتی که اوپن رو بزنین یه همچین شکلی میبینین که اگر نگاه کنین شما میتونین با زدن این دکمه چرخش 4 بچی دوربینتون رو بچرخونین. این دستگاه میتونه تا 360 درجه به صورت افقی و 114 درجه عمودی بچرخه. شما میتونین لنزتون رو تنظیم کنین
که حالا اون محیط رو بتونین ببینین، ضبط کنین یا کلا تنظیمات لنزتون به این صورت باشه. دمای عملیاتی این دستگاه هم توی محیطی که قرارش میدین میتونه بین منفی 10 درجه تا 45 درجه سانتیگراد رو پشتیبانی کنه. یعنی کمترین درجهش منفی 10 درجه است و بیشترین درجهش هم 45 درجه سانتیگراده. بیشتر از این دما یا کمتر از این دما میتونه که کار این دوربین رو مختل کنه. لنز این دوربین هم یه دوربین 5 مگاپیکسلیه که قابلیت HDR داره. شما با زدن دکمه ویدیو میتونین تا هر تایمی که بخواین ویدیو رو ضبط کنین و تو حافظه گوشیتون نگهش دارین. ما در حال ضبط تحلیل و بررسی دوربین ژیائومی 3500 پرو هستیم و همینطور داریم آموزش‌های رابط کاربری این محصول هم توی ویدیو آموزش میدیم. شما برای نظارت کردن چه به صورت آنلاین چه حالا ضبط شده وارد دوربین میشین، قسمت اوپن رو میزنین و اینجا یه گزینه داریم به اسم سرویلنس. روی این گزینه اگه کلیک کنین شما میتونید یا به صورت آنلاین همین اتفاقاتی که در لحظه داره میفته رو ببینین یا حالا تشخیصایی که داده که معمول نیست، یعنی حالا حرکتایی که جلوش انجام شده یا ضبطایی که خودتون انجام دادین. میتونین اینجا حالا روی یا دستگاهتون یا روی استیکارتتون تماشا کنین که ویدیوها رو به صورت 9 ثانیه براتون ضبط کرده. البته ویدیوهایی که خودش تشخیص داده، ویدیوهایی که خودتون ضبط کرده باشین همون تایمیه که خودتون خواستین. برای نصب کارت حافظه لنز دوربین رو به سمت بالا میبرین. میکرو استیتون رو که میتونه بین حافظه 8 گیگ تا 256 گیگ باشه به همون سمتی که خودش راهنماییتون کرده وارد دوربین میکنین و تمام. و حالا وارد قسمت پلی بک میشین، دکمه قسمت کلود یا استی کارت. استی کارت رو که دیدین اینجا برای شما نوشته که استی کارتتون فرمت نشده. استی کارتتون رو فرمت میکنین و حالا میتونین گزینه‌ای که دوست دارین انتخاب کنین که فقط حرکت ها رو براتون روی استی کارتتون نصب کنه که طبیعتا تایم طولانی تری میتونین نصب کنین یا کلا روی ضبط باشه براتون که من گزینه always یعنی همیشه رو انتخاب میکنم. وقتی هم که به هم دوباره پیام داد اوکی میکنم و استی کارتم فرمت میشه. وقتی که استی کارتم فرمت شد رنگ این دایره از نارنجی به یه رنگ بین سبز و آبی تغییر میکنه و نوشته گود یعنی اوکیه. وقتی که استی کارت رو نصب کردین و حالا میخواین که برگردین و ویدیوهای ضبط شده روی استی کارتتون رو ببینین یه همچین نوار ابزاری رو پایین میبینین، یعنی یه نوار زمانی بهتون داره نشون میده که اون بالا گزینه تودی رو نوشته که یعنی این مال امروزه. من چون استی کارتم رو تازه نصب کردم تقریبا هیچ ویدیویی روش ندارم، یعنی فکر می‌کنم نهایتا میتونم 1 دقیقه ازش ویدیو داشته باشم. ولی شما اگر مدت زمان طولانی تری باشه که این استی کارتتون رو نصب کردین و دوربینتون داره ضبط انجام میده نوار پایین شما یعنی نوار زمانی پایین شما تماما به رنگ آبی در میاد. برای من فقط اگه نگاه کنین یه نقطه کوچولوی آبی داره. شما میتونین این نوار زمانی رو به سمت چپ و راست با انگشتتون بکشین، یعنی روش نگه دارین و بکشین به چپ یا به راست که میتونین با این کار تایمتون رو ببرین جلوتر یا عقب‌تر. البته این پایین یه سری گزینه هم هستش که شما میتونین نسبت به اون گزینه اتفاقایی که افتاده رو انتخاب کنین. اگر هم نه که خب میتونین با استفاده از روز یعنی مثل تودی بکنینش، حالا دیروز، پیروز یا همون روزی که روی تقویم مد نظرتونه و زمانش رو تغییر بدین تا بتونین از روی استی کارت ویدیوهای ضبط شده یا قسمت‌های ضبط شده رو ببینین. برای استفاده از گزینه پلی بک این دوربین شما 3 تا گزینه داریم. اول از همه وارد خود پلی بک بشیم. می‌بینیم که توی سربرگاه بالا ما 3 تا سربرگ داریم. کلود که حالا حافظه خودشه، بهتون یه تایمی هم اشتراک رایگان میده و میتونین
حافظه رو بخرین که اگر دوربین از دسترستون خارج شد شما این ویدیوهاتون و این ضبط‌ها رو روی حافظه ابری خودش یامی داشته باشین. یه دونه لوکاله که همون حافظه محیطی دستگاه شماست، مثل حالا گوشیتون یا تبلتتون یا هر دستگاهی که بهش متصل شدین، که حالا میتونین با استفاده از تقویم و تاریخ و اینا ویدیوهاتون رو انتخاب کنین و ویدیوهاتون رو ببینین، یعنی ویدیوهایی که خودش تشخیص داده یا ویدیوهایی که شما ضبط کردین. و گزینه SD کارته که شما میتونین روی SD کارت یا حرکت ها، یعنی تشخیص های خودش و موشن دتکتور رو ببینین، یا میتونین وارد تقویمش بشین و روز و ساعت رو انتخاب کنین و بتونین که ویدیو رو روی اون ساعت و تایمی که میخواین ببینین. خب بریم ما هم ویژگی‌های هوش مصنوعیشو ببینیم. اینجا یه گزینه AI فیچر دارین. وقتی واردش میشین چند تا حالت دارین. یکی حالت بیبی استراین که برای گریه کودکه، یعنی اگر شما این دوربین رو توی اتاق کودکتون دارین میذارین، وقتی که گریه میکنه بهتون هشدار میده. یه دونه پت دتکشنه که حالا اگرم توی خونتون یه دونه پت دارین میتونین این دوربین اونجا استفاده کنین و بهتون میگه که حیوانتون الان توی چه وضعیتی قرار داره، یا میتونین حیوانتون رو ببینین. مثل اینکه مثلا الان حیوانتون یعنی پتتون کجا قرار داره، مثلا حالا خودش که گفته مثلا روی تختتونه، روی جایی که روی یه مکان به خصوصیه، میتونه به شما نوتیفیکیشن بده، بهتون آلارم بده و شما میتونین از این طریق با پتتون توی اون محیط صحبت کنین. یه دونه نظارت محیطی داره که میتونید شما این نظارت محیطی رو روشن کنی، area surveillance داره و شما میتونید توی این قسمت پایین ترش وقتی که میخواین محیطتون و محیط نظارتیتون رو مشخص کنین میبینین که یه مربع آبی رنگ داریم که من میتونم اینو به اطراف بکشم، یعنی یه محیط به خصوصی رو مشخص میکنم برای این دوربین که اگر توی اون محیط اتفاقی افتاد به من آلارم بده، یعنی برای یه محیط به خصوص. به نظرم اگر حالا پت دارین یا بچه دارین یا حالا محیط به خصوصی دارین که براتون مهمه، میتونین این قسمت رو براش روشن کنین. مثلا میتونین بهتون آلارم بده که اگر توی این محیط اتفاقی افتاد یا اتفاقی نیفتاد، یعنی اگر اینجا حرکتی رو دیدی به من آلارم بده یا حرکتی رو ندیدی به من آلارم بده. حالا بستگی به شرایطتون داره. و همینطور میتونین برای این نظارتتون تایم تعیین کنین، مثلا هر روز یا حالا بعضی روزا از ساعت 7 صبح تا 9 صبح، یا تایمتون رو تغییر بدین. یه دونم حالت لاود نویز داره یا صدای بلند. این قابلیت هوش مصنوعی که اگر توی یه محیطی صدای بلندی شنید به شما آلارم بده. حالا این صدای بلند میتونه مثلا افتادن چیزی باشه، میتونه مثلا گریه بچه باشه که البته گریه بچه تو قسمت جلوترش هست. با زدن 3 نقطه بالا سمت راست شما میتونید وارد تنظیمات دوربینتون بشین. اگر کامرا ستینگ رو انتخاب کنین، خب شما اینجا یه سری گزینه دارین که میتونین این گزینه ها رو فعال کنین یا تنظیماتش رو به دلخواهتون تغییر بدین. مثل چراغ وضعیت که اون چراغ روی لنز دوربینه که شما میتونین خاموش یا روشنش کنین. موقع ضبط تصاویر شما میبینین که این چراغ براتون خاموش یا روشن باشه بسته به دلخواهتون. یه دونه اینجا دیتا یوزیج وارنینگ دارین که بهتون هشدار میده و وقتی که شما فقط وای فایتون به گوشیتون وصله براتون ویدیوها رو حالا پلی میکنه اگر خواستین. یه دونم اینجا PTZ Gesture Rotation دارین که با کشیدن انگشتاتون روی صفحه نمایش دوربین میتونین انتخاب کنین که دوربینتون به سمت چپ، راست، بالا یا پایین
بچرخه و لازم نیست حتما وارد تنظیمات قسمت چرخش دوربینتون بشین. با کشیدن 2 تا انگشتتون روی دوربین، یعنی اگر 2 تا انگشتتون از هم دور کنین میتونین روی تصویر زوم کنین و برعکس اگر 2 تا انگشتتون رو همزمان روی صفحه نمایش به هم نزدیک کنین میتونین زوم اوت کنین و دور بشین از صحنه. این قسمت جلوتر شما فیزیکال لنز بلاکینگ رو دارین که میتونین تنظیم کنین که وقتی دوربینتون فیلم نمیگیره، حالا یا بسته به ساعتی که اینجا انتخاب میکنین یا در کل وقتی که دوربین کلا خاموشه لنز دوربین به داخل برگرده و فیلمی از شما ضبط نشه اگر برای امنیت بیشتر میخواین. و همینطور اینجا قسمت ایمیج ستینگ رو داریم که میتونین تنظیم کنین کیفیت تصاویرتون به چه شکل باشه و همینطور حالا قسمت HDR رو دارین که شما با روشن کردن HDR میتونین کیفیت تصاویرتون رو بیشتر کنین، یعنی قسمت های تیره و روشن با وضوح تری داشته باشین. خودش اینجا براتون یه مثال زده با HDR روشن و بدون اون. روتیت رو دارین که میتونین تصویرتون رو اونجور که دلتون میخواد به چپ و راست بچرخونین و خب برمیگردیم. نایت ویژن ستینگ رو داریم که من اینجا روشنش میکنم. وقتی که شما نایت ویژنتون رو روشن میکنین با لنز اینفرارد براتون ویدیوها رو ضبط میکنه و باعث میشه که شما توی شب وضوح بیشتری از تصاویر و ویدیوهای ضبط شدهتون داشته باشین. خودش هم اینجا 2 تا مثال براتون زده. اتو دتکشنه که اگر حرکت غیر معمولی ببینه براتون شروع میکنه ضبط کردن، یعنی ویدیوهای 9 ثانیه‌ای تقریبا براتون ضبط میکنه فقط از اون حرکت غیر معمول. خب اینجا کالیبره کردن رو داریم. کالیبره کردن دوربینتون. کالیبره کردن دوربینتون رو اگه انجام بدین این به شما یه امکان رو میده که این دوربین یه چرخش 360 درجه کاملا اطرافش رو میچرخه و یه حالا ضبط میکنه، آشنا میشه با محیط اطرافش، همینطور بالا و پایین محیطش. مخصوصا اگر شما گزینه‌های AI این دوربین رو فعال کرده باشین، با محیط اطرافش آشنا میشه و باعث میشه که وقتی به شما پیام میاد پیاماش دقیق تر و واضح تر باشن و پیامای بی خودی واسه شما نیاد. این قسمت تنظیمات کلی رو داریم یا جنرال ستینگ که شما اینجا دیوایس نیم رو داریم، میتونین اسم دوربینتون رو اگر خواستین تغییر بدین. لوکیشنتون رو دارین که میتونین همون قسمتی که اول تنظیمش کردین میتونین همچنان عوضش کنین. شیر دیوایس رو داریم، میتونین این دوربین رو برای اکانت های دیگه ای از شیائومی هم شیر کنین، یعنی جدا از این اکانتی که روی میهوم شما تنظیم شده شما میتونین این دوربین رو اکانت های دیگه ای شیرش کنین. گزینه حالا ادیشنال ستینگ رو داریم که میتونین برای این دوربین پسورد بذارین، یعنی توی میهومتون فقط با پسورد این دوربین باز شه. تایم زون رو داریم که ما به ایران تنظیم کردیم به خاطر اینکه میخوایم وقتی که میخوایم پلی بک کنیم ساعت بهتری ببینیم. شما توی هر محیطی که هستین باید نسبت به همون محیطتون تایم زونتون رو تنظیم کنین. این تایم زون با اون ریژنی که صحبت کردم متفاوته. ریژن فقط برای اتصال دستگاهه، ولی تایم زونتون برای محیطیه که شما دارین توش زندگی میکنین و دوربین اونجا نصب کردین.
اینجای ویدیو با ما بودین. لطفاً برای حمایت از ما خرید از وبسایت خودمون beruskalabayou.com و فروشگاه حضوریمون گرگان انجام بدین. پیج اینستاگرام، آپارات و یوتیوب ما رو فالو کنین، سابسکرایب کنین. اگر سوالی هم داشتین تو کامنت از ما بپرسین.